مال کجاست؟ یکی از ساخته‌های بسیار زیبا که کشتی جنگی ایالات متحده آمریکا از کار افتاده در اینجا به خاطر نمایش گذاشتند. این بیچ به نام کورپوس کریستی نام دارد. خب امروز ما برای دیدن در این ساحه آمدیم. بسیار یک جای زیبا و دیدنی است که از دیدنشان ما دیگه واقعا لذت بردیم. والله. Oh, do you want to go to the beach? Yeah, come on. You want to go inside the water? Yeah. Be careful, because we haven't here shark. Oh. Take a movie. Come on, very fast. Come on. بسیار مقبول. دو خبر خوش دارم. و یک خبر بد. دو خبر خوش این است که امروز کل جای کشف بسیار معلومات زیاد کسب کردیم. و خبر خوش دوم این است که امروز ما $1000 پیدا کردیم. پیدا کردیم چی بگم، $1000 اینجا مابین یک جان بکسک بود پیدا کردیم. بکسک تحویل دادیم. وقتی که یاد لاس وگاس اعلام کردن صاحبش آمد $500 برای ما بخششی داد. $500 خودش گرفت. حال ما رو خرچه کنیم. دیگه خبر بد نیست که $500 پس گرفت. خبر بد نیست که بدر ما از بس موندیم، بس رفته. حال $500 رو باید این کرای بس میدیم تا هرم بریم به تکساس. والا کم شانس هستی. خب $500 به دست آوردی، باز حالا از بس ماندی مجبور که پیسه رو مصرف کنی. والا کار خوب نشد. رفیقم دوست بیا پیش کشتی همین طرف برو. یک نمایش بسیار زیبا. از زوم از کجا زوم میکنه. Don't go inside the water. جواد جان بیا تا داخل بحر نری. آب بسیار زیاد است، خطرناک است. میشه که غرق شوی در تو دریا. باز من از کجا تو را به دست بیاورم. اینا درخت خرما است نه جواد جان؟ بله. اینا را به انگلیسی به نام دیت تری میگه، باز به فارسی درخت خرما است دیگه. ببین خرماهایش نرسیده. میفهمید در زبان از من چی میگه برش؟ بیشتر بود. آرماخو. خرما رو تو آرماخو میگی.